با سلام، قسمت دوم از فصل رگرسیون لوجستیک رو در خدمتتون هستم. موضوع این بحث مرز تصمیم گیری که خودش شامل مرز تصمیم گیری خطی و غیر خطی میشه. استفاده از تابع رگرسیون لوجستیک به عنوان تابع فرضیه یا هایپوتزیس به ما کمک میکنه تا بتونیم کلاس بندی انجام بدیم. تابع هایپوتزیس که در اینجا تابع سیگموید هست، همون تابع رگرسیون لوجستیک هست. اگر مقدار ورودی هاش یا آرگومان هاش مثبت باشه، میتونیم اونو به مقدار 1 اساین کنیم یا مقدار 1 رو بهش نسبت بدیم. و اگر مقادیر یا آرگومان هاش کمتر از 0 باشه، میتونیم مقدار 0 رو برای خروج در نظر بگیریم. بنابراین همونطور که میبینید اینو کلاس بندی 0 یا 1 هست. موضوع دیگه که مطرح میشه مرز کلاس بندی. فرض کنید برای این شکلی که من اینجا در نظر گرفتم ما تابع هایپوتزیس رو به این صورت در نظر بگیریم، یعنی تابعی خطی از مقادیر x1 و x2 و پارامترهای تتا 0 تتا 1 و تتا 2. برای این شکل خاص اگر ما مقادیر پارامترها رو، مقادیر ضرایب رو به این صورت انتخاب کنیم، کاملا داده ها از همدیگه تفکیک میشن و مرز تصمیم گیری میشه جایی که این معادله خط در اون صدق میکنه. یعنی اگر متغیر اول به اضافه متغیر دوم بزرگتر از 3 باشه، مقادیر خروجی رو میتونیم 1 در نظر بگیریم، بهشون لیبل 1 رو بدیم، بهشون کلاس 1 رو بدیم، و اگر کمتر از این خط باشن بهشون لیبل 0 رو بدیم و اونا در کلاس 0 قرار بدیم. اما همیشه دیتاها به این صورت مرتب و ظاهرا جدا شده از همدیگه نیستن. ما در عمل دیتاهایی به این صورت داریم که قادر نیستیم توسط معادلات خطی یا یک خط اونا رو از هم جدا کنیم. اگر برای این دسته از داده ها ما تابع هایپوتزیس بخوایم در نظر بگیریم، باید درجات بالاتری از متغیرها رو هم منظور کنیم. یعنی نه تنها ضرایب خطی از x1 و x رو باید داشته باشیم، باید حداقل تا درجه 2 هم برای اونا در نظر بگیریم. البته در این مثال تا درجه 2 براش جواب میده، ولی در مثال ها پیشرفته‌تر درجات بالاتر هم باید در نظر گرفته بشه. برای این مثال خاص اگر ما پارامترها رو به این صورت انتخاب کنیم، معادله دایره‌ای خواهیم داشت که کلاس بندی رو برای ما به نحو مطلوبی انجام خواهد داد و این معادله دایره طوری هست که نقاط درون دایره قرمز یا اون مرز ما بهش میتونیم مقادیر 0 رو نسبت بدیم و با اونا برچسب 0 یا وای 0 رو بدیم و برای مقادیر بیشتر از اون، یعنی خارج از دایره، برای اون کلاس 1 رو در نظر بگیریم. تو قسمت بعدی در مورد دسته بندی با چند دسته براتون توضیح خواهم داد. موفق باشید.